ارزون تر کنید. نرخ شد باور کنید ارزون خیلی ارزون شد. باور کنید این نرخ ارزون گفته نمیتونه. خیلی پسر یا دختر؟ خداوند نمرش بده. ما امید میکنیم یک شخصی بزرگ شود. تشکر. فرزندان من از محبس آزاد شدند. چه می شد که فرزند خود را خاصیت نمود؟ بار تابستان ما همراه خواهر بزرگم روی بام زردالوها را برای خشک شدن زیر آفتاب پهن میکردیم و یکی صدای مادرم، صدای بسیار استراب آمیز مادرم برآمد که این کودک چه خیلی بالای بام برآمده است و ما قفا نگاه کردیم دیدیم که خواهرچه ما فرزانه روی بام با چشمان حیرت زده به آسمان، به آفتاب، به اطراف نگاه دارد و خود همون لحظه مادرم فرزانه جان را پایان فرآوردند و همین یک واقعیت اندک دیرتر در شعر فرزانه لباس بدیعی پوشید و فرزانه در یکی از شعرهایش در کوچه غروب میگوید که خواهرانم روی سفره زردالو میچیدند و از آن سو پسر نورس همسایه نگاه گریزانش را پرواز میداد تا لب بام. ناگهان مادرم صدا میزد این کودک 30 ساله چرا در بام است؟ من نمیتوانستم در پایه یکم نردبان تماشاگری حاسد باشم. وقتی من بلند شدم، وقتی بلند شوی حدود فضا وسعت می‌یابد و دستهایت میرسند به دور دستهای بلورین و آفتاب به سوی تو علیکی سلام میگوید و دستهایت میرسند به دو دستهای بلورین و آفتاب به سوی تو علیک سلام میگوید. دندانی ما چون ایزد، چشمانی ما هم دوربین. شعر وحی سبز است. من نوشتم که من شاعر شدن میخواهم بدون اون که زمینه و بهانه داشته باشم. بیخبر بودم که شاعری کسب نیست، شاعری رسالت است، سرنوشت است، تعهد ازلی انسان آفریننده است. من در این دخترک کودکی معصوم خود را میبینم. یاد باد آن روزگاران، یاد باد. از روزهای اولی که عنایت جان حجایف من میجو، از تمام روزی که من رو روی خط گرفتم و با صنف یکم قبول کردم، به نظر من یک دختری که بسیار هم آزاده، با تمکین، کمگه، ملایم سخن که بود، او رو من همچون رئیس تازگی همین صنف تعیین نمودم و وای تا همین وقتی که مکتب رو تمام کند هم همون وظیفه رو اجرا کرده رفت.
بچگان در صنف چهارم همراه فرزند خود تحصیل میکردن. به این حادثه که زیاده از 40 سال شده است، من را اکنون به خاطر میارم که او نوشته بود: گنجشکه که بیچاره چرا گشتی آواره، با این لباس تنک در این هوای خنک، از خنکی میترسی درق درق میلرزی. مرا مضمون این شعر بسیار در حیرت آورد، هرچند که در موضوع خیلی عادی و برای کودکان طبیعی نوشته شده بود، ولی من و عمق افکار فرزانه سرفهم رفتم و به جهان باطنی او وارد شدم که در وجود او رحم و شفقت، دوست داشتن طبیعت، دوست داشتن پرندگان انعکاس یافته است. سال 1981 بود. در دانشگاه دولتی خوجند فاکولته فیلولوژی تاجیک داخل شوندگان زیاد آمده بودند و امتحان در 5 صنفخانه گرفته میشد و 8 نفر استادان امتحان از داخل شوندگان می گرفتند از فن زبان و ادبیات تاجیک. آنها به صنفخانه ها تقسیم شدند و معلمه فیض‌الله و را التماس کردم که شما در خانه رقم 8 باشید و از آن گروهی که در آنجا عنایت خواجه و امتحان میسپارید، معلم فیض‌الله و در تخته صنف نام موضوع ها را نوشته، پس خواهش کردند که هر کس موافق دانش و خواهشش نویسد و انا یافتم و عنایت خواجه و در موضوع پسر وطن میرزا ترسونزاده انشای خود را نوشته به آخر رسانده است و این انشا را ورق زده میبینیم که در آن از 8 صحیفه عبارت است: پسر وطن. و من همچون رئیس فن پردمیتی که معلم فیض‌الله بهای 5 گذاشته بودند آن را تصدیق کردم و عنایت از امتحان انشا بهای 5 گرفت. ماه است اندر آسمان، یادآورم روی تو را، در جلوه استاره ها، در آسمان صاف و پاک، بر یاد آرم لطف را، لطفی سخنگوی تو را. این دخترک شعر خوبی خوند. خاموشی هم عجیبترین شعر است. در جهان الوهیت شعر عجم نام برآوردن و علم شدن کاری سهل نیست و من خوشبختانه میدانم که این نقطه را فرزانه نیز درک کرده است. فرزانه، این نام فرزندی باز فرزانه ملت لایق مانده است. برای تاجیک خدا یک عنایت کرد که عنایت به دنیا آمده برای ملت تاجیک در عصر 20 عصر 21 یک قهرمانانه ایجاد میکند. شعر فرزانه در ادبیات امروز فارسی زبانان از جمله شعری است که واقعا افاده کننده روحیه کلی همزبانان است و بر این اساس ما میتوانیم شعر فرزانه را در مقام شعر امروز جهان قرار دهیم و در پایه اشعار سخنوران چون فروغ و ایمین و پروین گذاریم.
شعر نامه محبت من به شماست. عشق است ملتی من، عشق است ملتی من. فقط به وسیله عشق انسان به همه موجود عالم ترجیح داده می شود. آدم ایا خطاب من، شمس من، آفتاب من، جویم و جویم از ازل مورد این خطاب را. مورد خطاب قدسی هم تنها انسان است و انسان است که چون نجیبترین صنع خداوند مرادف جاودان محبت خواهد بود. توی آن حاضر و ناظر که هر گام کجی ما را نبودستی و میبینی، ندیدستی و میدانی. اگر گویم که پیدایی همه بینم که پنهانی. در آن فصل شکفتنها فریب باد میخوردم. کجای آفتاب من در این روزان بارانی؟ تو آنی که به کس نیکی کنم نزدیک می آیی، وگر بر دشمنی کس بکوشم دور می مانی. استاد فرزانه به کسی مانند نبودند که در همین مقام هستند همیشه، شکر خدا. بعد ما دانشجو شدیم. یک دوگانه من فیروزه عبدالستار رو بود که اون هم شعرهای خوب می نوشت. شعرهای اولین خود را، شعرگونه های خود را گرفتیم و رفتیم از پنجشنبه گلدسته ها خریدیم و به دیداربینی فرزانه رفتیم به کارگاهشون. انتظار شدیم رفتیم که استاد فرزانه هنوز نآمده بودند به کار. انتظار شدیم که با یک جوان زیبا، با یک جوان نهایت زیبا، یعنی دو زیبایی عالمگیر همراه می آمدند. بعد اون دوگانه به من گفت که استاد عریض شدند، این همسرشان هستند، این برادر ما استاد آذرخش بودند. بسیار خاطره های شیرین دارم. شعر ترجمان دل من است. میدونید من شخصیت های زیاد رو میدونم، مثلا در نزد مردم، در صحنه، در مؤسسه و کارخانه ها، در نزد کامera ها خودشون تغییر میدن. اما در هر حالتی که من دیدم فرزانه همان فرزانه است. فرزانه که یک دختر شهریه که مثلا میرود در روستا صحبت میکند، همه میگن این روستایی است، همان روستایی است. در شهر هم صحبت کند اگر همان جوهر شهریش هم میشناسید. در شهرهای بزرگ من در نظر دارم. مثلا صحبت‌هایش حتی در اروپا بدون آنکه زبان انگلیسی را داند، همانا در همان مقام، در همان مقام زن، مادر، در همان مقام یکشور. روزی که نشعه های جوانی بدل شود به رعشه های پیری، تقویم از میانه میدان کشان کشان ما را برد به گوشه عزلت، بر پشت پرده های فراموشی، بر سایه حقیری. شاید همان زمان ما معنی سعادت حالا را احساس میکنیم. حالا هنوز نه، حالا بدین دوادوی بی منطق، حالا بدین تلاش و هیاهوی بر عبث، حالا بدین تعهد بی حاصل ما خویش را قدم به قدم
سور میکنیم، ما هیچ را نفس به نفس گور میکنیم. هنوز هم برای من در شمار هست ها هستند. چقدر انسان های هستند در دنیا که هنوز هستند ولی نیستند، هستم ولی چنان که نه هستم نه نیستم. و اما چقدر انسان های هستند که نیستند و اما همواره با ما و شما هستند، یک لحظه ترک ما و شما نمی کنند. این پیام و بشارت ها، این محبت نامه هایی که استاد لایق و کلی بزرگان دیگر یک به نام من شما نوشتن، اینا نمیگذارن ما مرگ رو باور کنیم، رفتن رو باور کنیم، رفت رو باور کنیم. انسان عالم وقتی بگذردش و فرزند و نبیره و پیوند و پسوند ثروت های مادی میگذارد، هر کتاب هم بگذارد، اما بیشتر ثروت های مادی. اما انسان های خیلی دانشور، خیلی بزرگ، خیلی نابغه، علامه، اینا علوم انداخته خودشان متاسفانه یک ذرهش نمیتونند برای یک پیوند خودشان گذارند. استاد رودکی میگه که ندارد میل فرزانه به فرزند و به زن هرگز، ببرد نسل آن هر دو، نبرد نسل فرزانه. خجند من، تو ای خاک بلند من، تو ای خورشید شهری روشنی آینه بند من. اگر رودابه بودم آستان بوسی تو می کردم، شفق را گرچه زال زر بیفتد در کمند من. کمال دین به آب شیر تو ماری تو را بنویشت، که چشم بد نبینی مونسی تو مار بند من. به قند پارسی نازم که شیرین کرد کامد را، جهان آبی دهان ریزد ز شیرینی قند من. زهی فری فریدونی، زهی تختی همایونی، زهی ایمه بغو ای شهریار ارجمند من. شعر طالب کریم آزرخشه، تیر ماهی به خزانم برگه من چاپ تیر ماه به خزان میشد می؟ شما گفته کو؟ وای به خزان نه زی خیل تیر ماه به خزان نمیشد که همین تیر ماهی به خزانم برگه من چاکتگی گمی حاضر چاکدم گمی زمستانی به خزانم برف از چی میترسید ایجاد از کی؟ خلق ترسد از خدا و من ز خود از تو نکی دیدم از خویش بد. یعنی از وجود خودمان میترسیم، مباد که ره اشتباه کنیم و آن اشتباه ما را به غلط اندازد که برانگیزنده کثافت هاست. این همه جنگ و جوش هایی که در دنیا هست به فرزانه، به روحیه فرزانه تاثیر میرساند؟ این چیزی سخت تاثیر میرساند و اصلا از این محاصره اندوه جاویدان نمیتوانیم بیرون شویم و راه اصلاحش را پیاپی جستجو میکنیم. من در یک دو بیتی گفته بودم که تو میدانی که اصلاح بشر چیست، جز اصلاح خودی چیز دیگر نیست. مده تغییر اوضاع جهان را، که گر خود را دهی تغییر کافی است. و این در مورد یک من نیست، همون جنگجوی جهان خاره خودکامه‌ای که شما در نظر دارید، اگر اون هم خودش را تغییر میداد، اگر هم هر آدم عالم برای کامل شدن و برای انسانی رسا شدن لااقل یک قدم میگذاشت، ما جهان را دگرگون میکردیم.
شکوه و بزرگی فرزانه هم در همین است که از اون چیزی که دردهای انفرادی خودش است، از اون چیزا برای زیستن و پرمعنا زیستن معنی های جامع میبردارد و هرگز اون درد شاعری که ما میگوییم درد نیست که به اندوه و حسرت برد. این دردی است که باز به روشنایی ها میبرد، باز به هدایت میکند، پیام های نورانی به انسان میبخشد. و شعر فرزانه هم شاید قبل از همه پیام نور برای خود او است، پیامی است که از درون او عالم را روشن میکند و برای همزمانان، برای اونهایی است که این شعر میخوانند. خیلی شرقیانه نفس میکشد، غرب خیلی شرقیانه زندگی میکند، در حالی که شرق خیلی غربیانه اندیشه دارد، در حالی که شرق گرایش های دارد به غرب پیشین، به چیز مسموم شده است در همین شرق که باید باز رجوع کند به ابتدا، رجوع بازپس داشته باشد، رجوع بازگشت داشته باشد به آغاز شفاف خودش. نشستیم فرزانه بانو در اصفهان بود. فرزانه گفت که در این اصفهان آل خوجند زندگی میکنند تا با امروز، خویش و تبارشان هستند، اصول و طرز زندگانی و کار و همه چیزاشون محفوظ است. و خواهش کرد که من همونجا میرم. همه ما اشتراکچای همین برنامه رفتیم و از اونجا رفتیم و در تالار نشستیم و جشن اون کس گذراندیم. در جشن اون کس همه اشتراک کردن، خود ما، مردم هندوستان، پاکستان، روسیه و از کل جهان هر کس که آمده بود هر کس اشتراک کرد و چیزی گفت درباره فرزانه بانو. دل من سیب عادی نیست، این یاقوت را مفروش. چقدر زیبا فرموده از فرزانه. یه نکته‌ای که من باید در مورد شخصیت در حقیقت برونی فرزانه که در ارتباط با حقیقت شخصیت درونیشون هم هست بگم. ببینید فرزانه یک شاعری است که واقعا روح فروتنی، روح خاکساری، روح از خودش شاعر نمیداند، اینقدر با اینکه واقعا شاعر اصیل، شاعر مانا ماندگار هست، ولی ادعا به دعوی شاعرانه گفتن به شاعر بودن ندارد. ببینید و کاملا درست میگه، این روح خاکساریش میگه که واقعا شاعر است. فرزانه که شعر او منور باشد، شعرش چه گل سرخ و معطر باشد. نامش بدرخشد به ادب در همه دور، جاوید بماند و سخنور باشد. هر بار که من نام فرزانه را شنوم کلمه دیگری به ذهنم می آید، واژه نور. یک نور از کیهان پایین آمد بروی زمین و یک نور دیگر از قعر عصرها، از گذشته های دور آمد و در یک نقطه این دو تاره نور با هم واخوردند، با هم آمیزش یافتند و این نقطه نور فرزانه ماست. به اقبال بلندش عنایت بانو خواجه و هنوز در آغاز راهش با افراد واخورد که مردم خیلی باخرد و دانشمند بودند و مانند برای نمونه استاد عبدالمنان نصرالدین، یکی از بزرگترین دانندگان میراث ادبیات کلاسیکی ما که بسیاری از چراغ‌ها را در راه عنایت روشن کرد. فرزانه از معدود چهره‌های ادبیات تاجیک است که غره نشده از شهرت خود، خودبین نشده، خودخواه نشده، مغرور هم نبوده. همیشه صمیمی و با مردم بوده و خاکساری او واقعا صمیمی و دوست داشتنی است و این چیزی است که من تلاش میکنم از خانم فرزانه بیاموزم. شعر فرزانه
مثل رودخانه سیهون میمونه. ظاهرش آرامه و باطنش ناآرام. خود فرزانه خانم هم یه شخصیت آرامی داره ولی درون ناآرامی. وقتی ما میگیم نابغه یا میگیم رژیسری بزرگ، میگیم نویسنده بزرگ، این شخصیت نبوده شاعری بزرگ بودن ممکن نیست. شخصیت نبوده کارگردانی بزرگ بودن ممکن نیست. رسامی بزرگ بودن ممکن نیست. هیکل‌تراش بزرگ بودن ممکن نیست. شخصیتی بزرگی هست برای می شاعری بزرگ است فرزانه. هر چی که درباره فرزانه میگین کم است. آدما شاعر به دنیا تولد میشن، شاعر به دنیا میآین. شاعر ساخته نمیشه. هیچ کدام دور زمان، هیچ کدام ساخت و ساختار، هیچ کدام جایزه و عنوان شاعر ساخته نمیتواند. مثل که مثلا ستاره شناس های بزرگ، مثل که موسیقیدان ها، رامشگرای بزرگ مادرزاد اینا چی تولد میشن. بعد در نتیجه کار، در نتیجه تجربه اینا میتونن به کمال، به اوج کمال برسن. فرزانه واقعا شاعر به دنیا آمده است. شاعرانه اندیشه میکند، شاعرانه زندگی میکند تا جایی که میتواند و همچون شاعر به خودش گذشت نمیکند، به شعر خودش گذشت نمیکند. در زندگی که دیده نزدیک 52 سال میشود کی و که چی از هم براتون عزیز است که اگر اون از دستیه همه هستیتون از دست میکنه. برای من در مجموع حضرت انسان عزیز است. بزرگترین ارزشی که من قائلم انسان است و خاصه انسان‌های پیوندم. بجز این پیوندانی که اهل خانواده منند در همه گوشه آفاق و در خود همین سرزمین هم انسان‌هایی هستند که بدون آنکه خویشی خونی داشته باشیم، همگیل باشیم، بسیار همدلیم. خویشی ما با دل و جان است و من میخواهم که خداوند بزرگ در برابر آنکه جمع را حفظ کند و حمایت کند، عزیزترین انسان‌های مرا هم در پناه خود نگه دارد. چه بسی سعادت بخش است وقتی با بال خود پرواز میکنی. کافی است که به درهای اصل و مجاز تق تق زنی. حتما سیمای عزیزی در برابرت طلوع خواهد کرد. عزیز من، تو بدان که همه درهای عالم برای تو و همه راههای جهان برای تو بازند. فقط رفتن و در زدن بیاموز. فقط خاموش نباش، سر افراز، تلاش ورز، اصلی محبت شد.